این گوشو که میخوایم که یکی از مسئله که بسیار درگیر است خانواده ها فیملیز مربوط به تربیت اولاد و میدیا و سوشل میدیا خصوصا که مگی اگر سوشل میدیا گفته نمیتونی و اگر میدیا گفته نمیتونی تیوی را مخصوص تیوی را بیکر در هر خانه تیوی موجود است و همین تیوی هم که میگنی اگر در پاکستان باشه کو کیبلز است اینجا یک مخصوص کیبل ها است اسپات یا دیش است در خانه گوکس و او هم اینجا آزاد در پاکستان هم کویچه هم که آزاد لذا وہ کس پایی وہ خیال کرنا این ساده لو است افراد یا ساده لو مادر پدر است خیال کرنا که ما خانه خو کی ٹی وی اردوم یا سوشل میڈیا یا میڈیا را گو جوس کی اردوم این بعنوان یک تفریح یا بعنوان کی اوقات یمو اضافی اس پر وقت پر تیر کرنا ٹائم پاس کرنا این غلط فهمی بلکہ ماہر بگو نہ فقط کہ زوریائی سادگیری ہے سادہ ہے کہ بگئی ایک ابزار ایک آلہ دمانی خانے ممجہ بس آلہ ایک ماضی استفادہ میں نہ یہ رمائی کر بگو کہ ٹی وی و میڈیا وغیرہ انہا جزء اعضائی بلکہ اعضائی خانوادی مشہود ہے یہ کس فرزندہائی خانوادی مشہود ہے اگر من ایک خانہ 3-4 نفر موجود باشے بلکہ یہ رتائی تصور کریں کہ وہ 4 نفر را خیال نکیں بلکہ 5 نفر ٹی وی ہم دبری خانه یکی از اعضای خانواده است و موی را بعضی دی انداز مطلوب نمون اکثر افرادها میڈیا را سوشل میڈیا را یا ازی دیش را یا کیبلز را پروگرامایش اونها را بیانوانی اوقات فراغت کو فارغ اوقات کو دیش دمنما توقنم دلساب یک آلی کار یک ابزار کست توقنم در حالی که واقعا فنکشنز امی در فارسی بگه که کارکرد فنکشنز امکارای عملی میڈیا تربیت است انسان وقت توقن در دقیق سنجیدگی در توقنه که تربیت اولاد بسیار دایرکت رابطه داره واسطه داره لفظ در باید استعمال کنیم که خود میڈیا یا ٹی وی وغیرہ انها یعنی بلی تربیت میڈیا چی اثرات داره منه یک فیملی کی است واقعا خنددار ہے کہ مو خیال کنی کہ ما اوقات کو در فارغ وقت کو از ٹی وی پاس نہ ازانی من در حال کہ وہ ایک مصیبت یہ ہے کہ تو خشمو ما نقطہ توجہ کی ٹی وی کی ممکن تربیت اولاد دایرکت واسطه داره و یک رابطه داره مویر نام شیشتی کی تربیت میڈیا یعنی تربیت میڈیا چطور اولاد را تربیت مونه و اکثری بازیاری تو مونه مگر میڈیا یعنی اولاد را تربیت مونه در حالی که امروز در جهان امروز در دنیا امروز کل میڈیا را اگر متوقع کنی 80 یا 90% چی 90% میڈیا بسیار عجیب ہے واقعا نہیں کہ اونها کار شی کنن کار میڈیا دنیا امروزی باشه که یک فیلم را نشون میده که مابینش یک دختر نامحرم که یک بچه نامحرم درو ملاقات کنه خالی او نشون میده نه بلکه یہ توجه کی بلکه نگاه جوانهای اسمور نگاه فرزندای اسمور مایا ضد ارزش دینی ام خلاف ویلیوی اسلامی اقدارهای اخلاقی که اسلام گفته امو ارزش ها را ویلیوزی که گفته برخلاف یزنا یک غیر ارزش را کسته در مایه در وجود میره این نشون نمیده توجه که من دوباره میگم این نشون نمیده که فقط یک فیلم نشون میده که من این فیلم یک دختر جوان که یک بچه جوان ملاقات کرد و محرم و نامحرم را نه میخواه شمو فرزندای شموره اولادهای شموره ام دید شره ام نگاه شره ام فکر شره نسبت به روابط نامشروع روابط غلط تغییر بیده چینج کنه و یعنی بعض اوقات تو میشه مگاهان میگه چی فرق داره دختر جوان دیگه قصبای بچهش میگه چی فرق داره بابا که ما کد کور میگودن بوای فرند داشته باشه اینی که میگه ما چی فرق داره اینی میره ریسک گرفته خوراکش کجا شده از من میدیا شده از من سوشال میدیا شده از من دیگه از کیبلز وغیره دیش وغیره پروگرام هایش شده اینها به وقتا آمدن اما نگاه جوان ها اسمو که ارزش های دینی را که در مد نظر داره اما ارزش ها را
खिलाफ एक अर्जिश दिगा जोर कने, एक जिद्द अर्जिश जोर कने, वक्त एक जिद्द अर्जिश जोर शुद अजुबात बेबदुबारी हर चकदर ज्यादा ग ठीक है, ठीक रक्स गाना बेफिलहाल ये मौसीकी शुना अजुबात चरा चूंकि मीडिया हमदे निगाह तवज्जो के नजान निगाह इज मौशूमरा तवज्जो की निगाह इज मौशूमरा खिलाफ जिद्द अर्जिश दीनी कदर अर्जिश अखलाकी कदर दिगर बरेज में किस ये फर्क न मुना कि मने एक खाना एक जवान दुख्तर पाया कद बच्चे में किस बिश्त भंडार करना बरेज में फर्क न मुना चर चुट नो अमु निगाह में फर्क कदर व ई निगाह रस मुजाम खुराक गिरफ्ते अजमनी मीडिया गिरफ्ती व इना उकार कदन